سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امروز در یکی از بزرگترین و قدیمیترین بازارهای جهانیم. اینجا بازار بزرگ تبریزه که میخوایم تو این ویدیو قسمت‌های از این بازار زیبا رو با همدیگه ببینیم. امروز روز پنجشنبه است و ساعت هم حدود 1 ظهره. بازار تبریز مهمترین و بزرگترین بازار سرپوشیده ایران و جهانه. توی سال 1389 در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده و یکی از آثار ملی ایرانه. این بازار 5500 باب حجره یا مغازه، 25 تیمچه و 40 نوع مشاغل مختلف رو داخلش داره و به عنوان اصلی ترین مرکز تجارت مردم شهر تبریزه. از اینجا به بعد بازار فرش تبریز شروع میشه که شما میتونید فرش‌های اصیل و گرانبها و ابریشم رو اینجا ببینید و اگه دوست داشتین بخرید. درباره قدمت این بازار بگم که اطلاعات دقیقی درباره اینکه این بازار کی ساخته شده نیست، اما از روی معماری تخمین زدن که به قرن سوم و چهارم هجری شمسی برمیگرده، یعنی حدود 1000 سال پیش. بعضی از جهانگردان هم مثل ابن بطوطه و مارکوپولو توی سفرهاشون از این بازار گفتن و خیلی تعریف کردن که این بازار خیلی بازار زیبایی بوده. اما حدود 250 سال پیش یک زلزله خیلی بزرگی شهر تبریز و بازارش رو تا حد زیادی از بین میبره که در دوران قاجار دوباره این بازار رو مرمت و بازسازی میکنن و به این شکلی که میبینید در میاد. و این هم به نظر من زیباترین جای بازاره که تیمچه مظفری است که بریم با همدیگه ببینیم. اگه شما نگاه کنید سقف خیلی زیبایی داره و معماریش فوق‌العاده است. تیمچه مظفریه همونطور که از اسمش هم مشخصه در دوران پادشاهی مظفرالدین شاه قاجار ساخته شده به دست شیخ محمد جعفر قزوینی. 2 طبقه داره و 26 تا حجره یا همون مغازه و شما میتونید بهترین فرش‌های دستباف، تابلو فرش‌های ابریشم و اصیل رو اینجا ببینید و بخرید.
بریم داخل یکی از این مغازه ها و مثلا تابلو فرشش رو قیمت کنیم ببینیم که چه قیمتی داره. این تابلو فرش من پرسیدم قیمتش 53 میلیون تومنه که به دلار میشه حدود 1650 دلار. بازار تبریز هر روز از ساعت 9 صبح تا ساعت 3 تا 4 بعد از ظهر بازه، در مرکز شهر تبریزه و شما به راحتی میتونید از هر جایی که هستید با مترو، اتوبوس یا تاکسی به بازار بیاید. پیشنهاد میکنم اگه میخواین همه جای بازار تبریز رو ببینید صبحها بیاین، چون ممکنه که بعضی از قسمت‌های بازار مثل بازار فرش فروش ها ساعت 2 بعد از ظهر به بعد ببندن یا خیلی از مغازه هاشون بسته باشه. Ya Allah. Bilmiyorum ben gene yani. Tamam baba.
یکی از سوغات خیلی خوب شهر تبریز کیف و کفش چرمه. این قسمت هم راسته کفاش‌ها هستش که شما میتونید بهترین کفش‌های چرم رو از این بازار بخرید. سلام. بریم داخل این مغازه و قیمت هم ببینیم. قیمت این کفش 780,000 تومنه که میشه حدود 24 دلار. قیمت این هم 790,000 تومنه که میشه همون حدود 24 دلار و مثلا 20 سنت. این کفش هم قیمتش 690,000 تومنه که میشه حدود 21 دلار و 50 سنت. دوستای عزیزم خیلی ممنون که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنون که از ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن این بازار زیبا و قدیمی لذت برده باشین. ما که از پیاده روی توی این بازار لذت بردیم، جای همگیتون خالی. امیدواریم که مثل همیشه شاد و سلامت باشید که هیچی بالاتر از این نیست
مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.